اول مهر با شعله‌های فروزان قیام از راه رسید. سال تحصیلی جدید را با درود به شما دانشجویان به پا خاسته آغاز می‌کنیم که از دانشگاه تهران، پلی‌تکنیک امیرکبیر، دانشگاه صنعتی شریف، دانشگاه ملی علم و صنعت، تربیت مدرس، علامه الزهرا علوم تحقیقات، بهزیستی و توانبخشی و دانشگاه هنر و علم و فرهنگ تهران تا دانشگاه‌های شیراز و تبریز، اصفهان و یزد، سمنان و دانشگاه خوارزمی کرج و سایر دانشگاه‌ها و دانشکده‌ها در سراسر ایران قیام کرده اید. شما جایگاه شناخته شده دانشگاه را به عنوان سنگر آزادی در برابر شاه و شیخ به همه نشان دادید. از 16 آذر سال 1332 تا انقلاب ضد سلطنتی و در مصاف با استبداد دینی که نقطه اوج آن همراه با لاله‌زار دانش آموزان در 5 مهر سال 1360 بود. روزی که در آن مجاهدین با سنگین ترین بهای خونین، اون هم در روزگاری که کمتر کسی جرأت مخالفت با خمینی رو داشت، طلسم خمینی را با شعار تاریخی شاه سلطان خمینی مرگت فرا رسیده شکستند. از اون روز شعار مرگ بر خمینی با آبشار خون رشیدترین فرزندان وطن به میان توده مردم رفت. به گواهی شاهدان عینی فقط در تهران تا صبح روز بعد بیش از 1800 دانشجو و دانش آموز مجاهد اعدام شدند که رژیم اسامی 815 تن از اونها رو در روزنامه‌هاش اعلام کرد. 942 تن تیرباران شدند. شماری حلق‌آویز و دست کم 33 نفر زیر شکنجه شهید شدند. اون چه رو در همون ایام من خودم از تلویزیون و مطبوعات رژیم شنیدم و خوندم و بعداً در نشریه مجاهد هم منتشر شده، بگذارید براتون یادآوری کنم تا بها و خونبهای راه 40 ساله آزادی کمی روشن شود. هیولای اوین لاجوردی با فخر فروشی خاص جلادان و دشخیمان گفت: ظرف مدت 2 ساعت که از دستگیری می‌گذرد، محاکمه پایان می‌یابد و حکم صادر می‌شود و اجرا می‌گردد. حاکم شهر خمینی آخوند محمدی گیلانی که از قضا پدر 3 مجاهد خلق بود گفت: اینها را که در خیابان تظاهرات مسلحانه می‌کنند، در کنار دیوار در همانجا گلوله بزنید. بدن مجروح این گونه افراد باقی نباید به بیمارستان برده شود، بلکه باید تمام کش شوند. کشتن به شدیدترین وجه، حلق‌آویز کردن به فضاحت بارترین حالت ممکن و دست راست و پای چپ آنها باید بریده شود. آخوند موسوی تبریزی که بعداً اصلاحاتی شد گفت: اسیرش را باید کشت و زخمیش را باید زخمی تر کرد که کشته شود. هر کس در برابر نظام بایستد حکمش اعدام است. یک سرآخوند خبرگان مشکینی هم گفت: هر کس در خیابان یا هر جای دیگر علیه حکومت اسلامی قیام کرد، همانجا باید حکم اعدامش صادر شود. حرف صریح رفسنجانی هم که همه شنیده اند این بود که گفت: 4 حکم بر مجاهدین لازم الاجراست. 1 کشته شوند، 2 به دار کشیده شوند، 3 دست و پایشان قطع شود، 4 از جامعه جدا شوند. رفسنجانی گفت: اگر در آن روز اول انقلاب 200 نفر از اینها را می گرفتیم و اعدامشان می کردیم، امروز اینقدر نمی شدند. 7 سال و نیم بعد منتظری در نامه‌ای به خمینی که به عزل خودش از جانشینی منجر شد جواب داد که مجاهدین اشخاص نیستند، یک سنخ فکر و برداشت هستند.
یک نفع منطق است. با کشتن حل نمی شود، بلکه ترویج می شود. بله، شما شورشگران امروز ادامه تاریخی قیام آفرینان آن روز هستید. صحنه های اعتراض امروز شما یادآور روزهای خشم و خروش دانشجویان در قیام تیر 78 است. یادآور شعارهای شما در قیامهای دیماه 96 که پایان ماجرا و ترفند اصلاح طلب اصولگرا در رژیم ولایت فقیه را اعلام کرد. سپس به قیام آبان 98 با کاروان شهیدانش دست کم 1500 نفر رسیدیم که الگوی جامعی از خیابانها و شهرها و مناطق شورشی برای سرنگونی ارائه داد. همون که مسعود اون رو راهنمای عمل قیام اخیر اعلام کرد و شما نشان دادید که به گفته او ستارگان ما برانند تا در فلک اجتماعی و سیاسی این میهن طرحی نو در اندازند، طرحی عاری از طبقات، عاری از بهره کشی، عاری از جهل، نادانی و اختناق و زنجیر. در قیام دیماه 98 هم شما دانشجویان با شعار مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر، خواست مردم ایران برای نفی دو دیکتاتوری دینی و سلطنتی و برپای یک جمهوری دموکراتیک رو فریاد کردید. حالا در این روزها در آغاز سال تحصیلی جدید شما همین اراده مردمی را همراه با قیام آفرینان شهرهای سراسر ایران طنین افکن می‌کنید. دانشجویان و دانش آموزان، دیکتاتوری دینی از روز اول بنای کارش بر جهل و جنایت و سرکوب آزادی‌ها و تعرض به دانشگاه بوده است. با کودتای فرهنگی در سال 1359 و سرکوب دانشگاه‌ها و بعد از اون صادر کردن بسیجی‌های سهمیه‌ای و مزدوران حراست به دانشگاه‌ها، تلاش کرد این کانون جنبش و انقلاب رو به مراکز سکوت و سکون و بیعملی تبدیل کنه. اما دانشجویان و دانش آموزان پیشتاز نشان دادند که شعله‌های آزادی و شورش علیه دیکتاتوری خاموشی ناپذیر و پیوسته خروشان است. در آغاز سال تحصیلی ارج می‌گذاریم به شجاعت و ایستادگی و اعتراضات سراسری معلمان و فرهنگیان در سراسر سال گذشته که در برابر ستم و تبعیض و سرکوب رژیم جلادان از پا ننشستند و با شعار مرگ بر رئیسی قیام و سرنگونی را به عنوان تنها راه رسیدن به آزادی و اعاده حقوق خود و همه مردم ایران فریاد زدند. 3000 اعتصاب و تحصن و بیش از 10 رشته تجمع سراسری در استانها و شهرهای مختلف با وجود صدها دستگیری و تهدید و ارعاب برگزار شد. بله، آموزگاران و مشعلداران آگاهی در این میدان نیز درس پایداری و آزادگی دادند. معلمانی که گفتند آزادی بیاموز، این است کلاس امروز، با دانش آموزانی که پاسخ دادند معلم عزیزم توپ و تفنگ نداری، دانش آموز که داری. یاد فاطمه مصباح که در اواخر شهریور سال 60 در 13 سالگی تیرباران شد به خیر و خواهرش عزت که کمی قبل از اون تیرباران شد و 15 سال داشت و برادران شهیدش اصغر 17 ساله، محمود 19 ساله، اکبر 20 ساله و همسرش خدیجه که جاودانه شدند. اونها 6 تن از 8 شهید خانواده کبیر مصباح از یزد بودند که پدر و مادرشون در اسفند سال 60 به شهادت رسیدند. این
همون بها و خونبهای سنگین آزادی است که گفتم. اشعله هایی که در نبرد مرگ و زندگی با فاشیسم دینی همواره نوری فراراه نسل های متوالی هستند که تن به دیکتاتوری و بندگی نمی دهند. درود به همه دختران و پسران ایران زمین که به ارتجاع و دیکتاتوری تسلیم نمی شوند و اکنون هر کوچه و خیابان را به سنگر شورش و تهاجم بر حاکمیت آخوندها تبدیل کردند. باور و ایمان آنها که جانشان را فدای آزادی این میهن کردند این است که هیچ قدرتی بر روی زمین وجود ندارد که بتواند آزادی نوع بشر را محو کند. آری، درس ماندگار در تاریخ ایران و جهان ایستادگی تا به آخر برای آزادی است. همان درس صبا هفت برادران مجاهد شهید اشرفی در 19 فروردین سال 1390. در ابتدای سال تحصیلی جدید پیام من به دانش آموزان و همه جوانان و نوجوانان شورشگر میهن این است که ماهی سیاه کوچولوی دوران خودتان باشید. آغازگر شورش و قیام و جستجوگر راه‌های نو باشید. با شعله فروزان باور به تغییر هر عجز و ناامیدی را به آتش بکشید. ایران به نیروی گسترده و پر امید و بی ایستادگی شما چشم دوخته است. آزادی و حاکمیت جمهور مردم بیش از همیشه در دسترس است. پیروز باد انقلاب دموکراتیک مردم ایران.